سلام با شما استادان شبکه جهانی وصال حق. زینب هستم از تاجیکستان. میخواهم از زبان تیفلکان مظلوم سوری شعر بخوانم. هر لحظه می آید صدا از سرزمین غصه ها، از سرکش خونپاره ها، از تخریب و ویرانه ها، از زیر خاکی خانه ها فریاد آید ناله ها. فریاد آهی مظلومان، فریاد آهی طفلکان، افتاده از آشیانه ها از تیر بأس و لاتها. گرد و غبار رخسارشان، خونبارد و چشم زارشان. چون مرغکان پر میزنند، فریاد مادر میزنند. امداد میخواهند ز ما، زین ناله های بی صدا. گویند خدایی مهربان، آخر کجایند آدمان. در دیده ای چشمی جهان، ظالم ربود از من امان. از من مکان بگرفته اند، هم آب و نان بگرفته اند. لب تشنه و گرسنه ام، به سرپناه برهنه ام. بابای من گشت شهدا، مامای من در غم ادا. مجروح شدم خاک بسترم، سیلاب خون فرق سرم. دانی که در روزی جزا، از من بپرسند از شما. ای آدمان، ای رهبران، ای مدعیان جهان. سازمان ملل متحد خاموش گشتی ناپدید. در بستری نازی زمان، در سفره عیش و امان. سرخوش و خندان خفته اید، چشمی جهان فرسته اید. تا کی کذابی میکنید، مقلابی میکنید. غافل نباشد از خدا، شب یا سحر آید جزا. تا زیانه ای خشم خدا، گیرد گریبان شما. خدا حافظ. تشکر میکنم از این خواهر گرامی و این شعر زیبایی که در مورد سوریه و اطفال سوریه سروده بوده.